سلام، این روزهایی که داریم به تابستون نزدیک میشیم یه موهیتو خنک خیلی میچسبه، پس با من همراه باشید. پوست یک لیمو رو میگیریم، سعی میکنیم قسمت های سفیدش هم بگیریم، از وسط برش میزنیم و هسته هاشو ازش جدا میکنیم به خاطر اینکه موهیتومون تلخ نشه. برگای نعنا رو میریزیم، لیموها رو میریزیم، شکر میریزیم، چند تا تیکه یخ میریزیم و با هم میکسش میکنیم. 1/3 موادمون رو میریزیم، آب گازدار یا آب معمولی بهش اضافه